باز تمام دوباره به همه دوستان شادگ عزیز، بازم با هم یکی از برنامه ادامه میدیم چه گذاشتیم آینده ایدئال. البته زندگی همه دلش میخواد یک آینده بسیار خوبی داشته باشن و امیدوارم که همه آینده خیلی خوبی داشته باشن، ولی ممکنه بعضی وقتا یک نفر برنامه های چیزایی میرسه و طبق اون برنامهاش، طبق اون افکارش دنیایی برای خودش درست میکنه. و ببینیم این چجوری تو را به ما این درس یاد میده که چجوری ما این برنامه رو بچینیم و چجوری طرز فکرمون باشه. میدونیم که این پارشا دوباره پارشای وعقل به خوده دوتاش دوباره درباره میشکان اومده، تمام چیزایی که پارشای تروما و تصوه همش گفته که چجوری درست کنین میشکان و اون به مقدارش سیار رو چجوری اندازه چقدر باشه، تمام اینا رو جز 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 به طور کامل در پارشای تو در پارشای ترما و تصوه توضیح داده. و اینجا دوباره اومده تمام چیز رو از اول یکی به یکی دوباره تو پارشای وعقل به قوده دوباره همش از اول دوباره میگه. ببینیم که تکرار، هیچ که دوست نداره چیزای تکراری دوباره بیان و بگن و بگن و بگن. پس این چی است که تو رو اومده از اول تا آخر دوباره دونه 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 همش رو نمیشته. و حتی راشی اینجا میگه من دیگه توضیح نمیدم به خاطر که اونجا همش رو توضیح دادم. و موقعی که توضیح میده تمام جزئیات رو میاد دوباره میگه به موشه ربنو گفت و موشه اینجور گفت و موشه به مردم گفت چجور کار کنن، و نمیاد که بگه نقل قول کنه یا به قول معروف تو پرانتز بگه اینا رو انجام دادن و موفق شدن. نه، دوباره برمیگرده همش رو جز و جز میگه و دوباره ادامه میده که همه مردم وسیله ها رو آوردن، چجور درستش کردن، چند تا موره داشت، چند تا چوب داشت، چجوری قرارش دادن، تمام اینا از اول تا آخر. ولی در واقع اینا دوتا با هم کاملا فرق کنه. در اون دوتا پارشه اول موقعی که اشه اومد دستور میشکان رو داد به اسرائیل ها، بالای کوه موقعی داشت به موشه ربنو همش رو توضیح میداد، اشه مثل یک مهندس بود که اومد تمام این رو به طور تئوری و با کلمات، اون میشکانی بود که اشه با کلماتش ساخته بود و در عمل نبود، فقط به زبانی بود با مشربانو که داشت صحبت میکرد، مثل یک مهندسی که همش میشه نقشه کشی میکنن و تهیه و تهیه میبینن، کارگردانی میکنن، ولی چی عملی اصلا تو کار نبود. تمامش بالای کو بود و مقدس بود و با تمام دهان هشم بود و تمامش به طور کلی تئوری بود. ولی بعدش که مشربانو اومد پایین و اینا رو میخواد برشته عمل در بیاره، میشکان با مادیات و عمل دست انسانها یک به یک در پارشای این پارشه وعقل و پخوده دوباره همشو دوباره گفتن، که چه عرض کنیم، گفتن با کلمات نموده دیگه، با عمل بوده. موقعی که تو عمل میاد انسان نقشه هایی که میکشه با هم کاملا فرق میکنه، به خاطر که اشتباه میشه، اینجا سیمان اشتباهی میشه، چوبا بعد دوباره ببرن دوباره درست کنن. و اینه که تو رو اومده دوباره از اول شروع کرده اینا رو دونه دونه گفته، چون که الان دیگه عرفی نیست، یک عملیه، یک کاملا یک میشکان واقعی وجود داره اینجا، یک میشکان تئوری وجود نداره. میدونه که هشم دنیا رو که آفرید با 31 کلمه 31 پاسخ همه دنیا رو آفرید، در صورتی که دنیا ببینید چقدر بزرگه، کهکشان ها و تمام اینا چقدر بزرگه که اصلا به آخرش نمیتونن اصلا بدونن چه خبره، اصلا کهکشان خبر ندیم، فقط همش تو یک 31 پاسخ گفته شده. در صورتی که میشکان خیلی کوچک بوده، خیلی بزرگ نبوده، 150 متر فور اگزمپل در 20 متر در 30 متر، و 700 تا پاسخ در مورد میشکان گفته شده. و دوباره اومده اینا رو چیکار کرده، دوباره تکرار کرده که اینا در عمل چیز دیگه بوده و هشم در واقعا میخواسته تمامش اینا جزئیاتش انجام بشه. چرا؟ بلکه یه انسان با دنیایی که داره برای خودش هزاران مسئله داره، افکار و رفتار و تمام چیزاش، اشه اومده نگاه کنید، میگه چی به انسان ها؟ میگه نگاه کنید، من میخوام بیام در میان شما جای بیام، اونجا شخینام بیاد و جایی داشته باشم در میان شما. و این انسان ها که با همه مسئله که دارن دیگه چجوری باید یه جایی داشته باشم برای اشه که بیاد تو؟ اشه میگه من میخوام بیام تو قلب شما با هر یکی بگه شما، و میخوام این میشکانی که درست میکنین میشکانی باشه که من بیام با تمام دقیقه تمام الخا و تمام قانونی که بهتون دادم، تمام این جزئیاتی که داره میخوام کاملا انجام بده که من بیام در میان شما سکنا داشته باشم.
یعنی انسان هاشم تو انسان دیده که بتونه خودش رو به یک جایی برسونه که برای یک هاشم یک جایی داشته باشه تو قلبش و یک جایگزین اون مشکان علامت بوده برای اسرائیل که هاشم در میانشون هست و شخنا میاد در تمام یک به یک اسرائیل در خانهشون در اون مشکانی که بوده همونجوری که می‌دیم میمونه و شخنا در اونجا ظهور پیدا می‌کرده. بریم سر ما برنامه ما ببینیم چه جوری ربطی داره به کار ما. می‌دونه که ما انسان زندگیش همونجور گفتیم سعی میکنه یک برنامه یه ایدئالی برای خودش بچینه، چجور من میخوام خانواده بزرگ کنم و چجور درست کنم و این تمامش تئوریه و در بعدن چی میشه موقعی که میخواد ازدواج میکنه یا سر کار میره، هر برنامه که براش تئوری چیده بوده براش ایدئال افکار آینده برای خودش داشته میخواد به در معرض عمل قرارش بده کاملا یه داستان دیگه ای است. بعضی وقتا میتونه واقعا این عقیدهایی که داشته ایدهایی که داشته به جایی درست برسونه و بعضی وقتا نه. مثلا میگه من چجور ازدواج میکنم، چجور بچه هم بزرگ میکنم، چجور پول در میارم، چه بیزنسی میزنم و بعضی وقتا میگه من یه نفر رو میبینم موقعی که کوچیک بوده میگه من به هیچ عنوان نمیخوام زندگی مثل این باشه، من میخوام زندگی بهتری داشته باشم. و موقعی که میره تو مسئله عمل میرسه میتونه دو تا مورد پیش بیاد، یا واقعا خودش رو به اونجا میرسونه و موفق میشه، ان شاءالله همه موفق بشن، یا اینکه چطور میشه چیزایی که افکاری که داشته ایده‌ای که داشته این هستن به جا نرسید. ما موقع چطور میشه میتونه دو تا امکان وجود داره براش پیش بیاد، یا اینکه خودش رو به قول معروف خودش گول میزنه، میاد لبخند میزنه به خودش یا به کسای دیگه بگه من همون چیزی که میخواستم شدم، خود به قول معروف خودنمایی میکنه یا خودش دل خودش خوش میکنه، یا برای که خودش دلش خوش باشه، یا که نشون مردم میده که من به جایی که میخوام رسیدم. و این البته فقط دارش خودش رو خوشحال میکنه ولی واقعا به جایی که میخواست نرسیده. و حتی بعضی موقع پیدا میشه که بعضی واقعا فکر میکنن به اونجا رسیدن، نرسیدن ولی فکر میکنن واقعا چیزی که میخوان رسیدن، خودشون گول میزنن. یکی راهشه، راه دیگهش چیه؟ که شخص شکسته میشه، کاملا خورد میشه و منزوی میشه و دل شکسته میشه به صورتی که کاملا یک بازنده خودشو قرار میده، میگه من بازنده هم، تموم شده. و این دوتاش البته کاملا اشتباه، اولیه واقعا داره خودشو گول میزنه، یک تو یک زندگی دروغین داره زندگی میکنه و مثل این میمونه که آینه که توش خودشو میبینه آینه رو میشکونه و به این صورت خودشو نمیبینه. موقع هست که میاد خودشو خودکش گول میزنه و دومیش هم چیکار میاد میکنه؟ به جای که آینه بشکونه خودشو میشکونه، خودش میگه من که به اینجا نرسیدم، میاد خودشو به جای نادرست میتونه برسه، میتونه معتاد بشه یا میتونه واقعا همیشه ناراحت تو زندگیش باشه. و هر دوش این ناراحت کنندن کار درستی نیست و طرف میتونه به خودش بگه من میخواستم از پدرانم بشم ولی حالا من نیستم و خودشو مایوس میبینه و ناراحت میکنه خودش و خاص به شالام به جایی نادرست میکشه. بریم سر مشکان دوباره بیشتر توضیح میدیم. و این بودی که هاشم یک مشکان صحبتی بوده، یک شون مشکان تئوری بوده در اون کوه و بعدش موقع که مشکان فیزیکی عملی بوده اومد تمام جزئیات رو گفت. و اینجا یه چیز خیلی جالبه که میبینیم هاشم موقعی که میاد صحبت میکنه به موشه ربنو، موقعی که میگه من بهتون ظاهر میشم، در اون مشکان تئوری و مشکانی که در کوه بود و مشکان ایدئالی که تو مغزش بود اونجا نگم من بهتون ظاهر میشم، هاشم که گفت من بهتون ظاهر میشم مشکانی که عملا با دستتون انجام دادید، تمام خردریزه ها رو من بهتون گفتم دارید انجام میدید، من اونجا هست که میام ظاهر میشم. یعنی نه در جایی که انسان فکر میکنه تئوری داره یه فکری داره انجام میده، نه موقعی که یه نفر عملا از هر چی که از دستش برمیاد اونجا کاری که از دستش برمیاد انجام میده، حتی اشتباه میشه دوباره برمیگرده درست میکنه، اون سنگا خراب میشه سنگا دوباره میکاره، چوبا میشکسته میشه دوباره اون چوبا رو درست میکنه و اونجا هست که شخینا ظاهر میشه. اینی هست که هاشم ما رو در اونجا میخواد عملا، نه که انسان فکر کنه من یک برنامه چیدم نشد تموم شد رفت، نه هاشم میگه من از همون خورده و شکسته و سخت کار کردن ها و
بعدن دوباره درست کردن و من اونجا هست که به شما ظاهر میشم. پس درسی که داریم ما یاد میگیریم اینجا این است که انسان اون آینده سازی که میخواد بکنه کار درست یادم بعد ببینه من چه آینده‌ای میخوام بچینم، چه برنامه‌ای خوب میخوام بچینم، ولی در عمل موقعی که میاد نباید خودشو بشکنه و بگه من به قول معروف من بازنده هستم. نه، تو عمل کاملا همه چی فرق میکنه. تو عمل است که هاشم انسانو میخواد نگاه کنه که چه جوری داره سخت کار میکنه و اون جایی که هست، اون قسمتی که هاشم قرارش داده، اون موقعیتی که قرار گرفته، اون زن و بچه‌ای که بهش دادن، اون جابی که بهش دادن، اون ماشینی که بهش دادن، خونه‌ای که بهش دادن، اون چیزی است که هاشم میخواد تو اون فعالیتش رو نشون بده، تو اون تا عد اکثر اون پتانسیلی که داره اونو اونجا انجام بده، نه که اون زندگی خیال بافی که فکر میکرده من میتونم انجام بدم. نه، اون چیزی که فکر میکردی واقعیتای درست نبوده. واقعیت ها موقعی است که به عمل میرسی و تو عمل آخرین قدرت تو انجام میده که بهترین نحوی که میتونی تو موقعیتی که داری، با اون زنی که داری، با اون بچه‌ای که داری، اون سر کاری که داری، با پیشرفت تا آخرین موقعیتت بکنی و از تمام وسیله‌ای که دست داده هاشم، با مغزی که بهت داده، چیزی که بهت داده، تو اون موقعیت که هستی بیای چیکار کنی و اون فعالیت خودتو، اون انفعالات خودتو، اون عمل خودتو انجام بدی، خودتو شکیوایی خودتو نشون بدی که چجوری شکوفا بشی و نشون بدی تو موقعیت که هستی چه جوری میتونی عمل کنی. همونجور که اسرائیل مشکان ساختن و هاشم اومد در اونجا شخیناشو ظاهر کرد، نه در موقعی که داشت در بالای کوه صحبت میکرد. و میبینیم موقعی که زنها اومدن اون آینه ها رو آوردن که این آینه ها چیزی بودن که باش خودشون آرایش میکردن که شوهرشون علاقمند بشه که بچه بیارن در مصرعیم، موقعی که آوردن جلو مشربنو گفته بهشون نه اینا بده، اینا مورد تحریک کننده است. و هاشم گفت اینا رو خیلی دوست دارم. اینا زنها بودن که اومدن سختی کشیدن، کار کردن، تمام از قدرت های بدنشون، مغزی و خودشون استفاده کردن که بتونن اسرائیل ها رو زنده نگه دارن و باعث بشن که اسرائیل ها دوباره بتونن رو پای خودشون بیستن. و زنها بودن که تشویق کننده مردا بودن که به زندگی ادامه بدن، به بچه آوردن ادامه بدن و بتونن دوباره زندگی رو قوی نگه دارن و خودشون از اون گالوت نجات بدن. و برای هاشم خیلی مهم بود اون آینه ها، و اون آینه ها مثال البته یکی از مثال های خوب است که چقدر مورد چیز قرار گرفته که چیزی که فکر میکردن نادرسته، مشرف فکر میکردن نادرسته، همونها همون آینه ها آوردن و چیکار کردن؟ آبش کردن و تبدیلش کردن به یک وسایلی که باید بوده کوهنا اولین کاری که میرفتن میکردن، یک سماوری بوده که لوله های مخصوص داشته، از این آینه ها درست کردن و کوهنا قبل از که وارد بیت المقدس بشن باید بوده حتما دستشون رو بشورن، بدن خودشون رو آماده کنن برای مقدس شدن. میدونیم این آینه ها توسط این آینه ها مقدسی اسرائیل اومد. پس میبینیم که هر شخصی در اون موقعیت که قرار گرفته، در اون جایی که قرار گرفته، جای پیشرفت براش است. همونجور که موقعی که موشه ربنو داشت گلگی میکرد، چی میکرد که به هاشم صحبت میکرد پای کوه، هاشم بهش گفت نه، به مقام شرط اومد، جایی که تو قرار گرفتی عدمت قدشه، این مقدس در اینجاه. میدونیم که پس بنابراین هر کسی هر جای قرار گرفته تو زندگیش، اون موقعیتی است که هاشم فرستادتش، نگه من چرا من اجور بسترم بیا، نه، موقعیتی قرار دادش داده که هاشم با اون وسیله‌ای که بهش داده، با اون موقعیتی که قرار داده، با آدم هایی که داره میره، موقعیتی است با اون بزینتی که داره، موقعیتی است که بتونه خودشو بالا ببره، بالاتر ببره. البته هست موقعیتایی که آدم بعد حواسش باشه جای نادرست قرار گرفته، خودشو بکشه کنار، ولی به طور کلی داریم میگیم زندگی که معمولی که میکنه و اون است که آدم به جای میرسه، نه ایده‌ای که داشته من باید بوده ربای بزرگ بشم، من باید بوده پولدار بشم، من باید این کارو بکردم، من تو همچی عقیده‌ای داشتم که همچی چیزی، نه، این چیزا همش چیه، چه اینا تئوریه که انسان میخواسته بکنه، ولی تو عملا چیزی که هاشم انسان میخواد این که انسان تو عمل خودشو تا اونجایی که میتونه نشون بده و به هاشم استنیت داشته باشه و توکل داشته باشه، بدونه که هاشم جایی قرارش داده که بتونه اون شکوفایی که انجام بعد بده بده. هاشم کمک میکنه که شما باز کنه که از موقعیتمون استفاده کنیم و از اون چیزی که داریم، از چیزی که میتونیم توش فعالیت کنیم، نه چیزایی که میتونیم خیال برای خودمون بسازیم
که چیکار می‌خوایم بکنیم، بلکه موقعیتی که قرار گرفتیم استفاده کنیم و خودمون رو بهتر و بهتر کنیم. Thank you.